قسمت ورودی کاغذ. از اینجا کاغذ داخل فیوزینگ میشه، چاپ میشه و از این ور خارج میشه میاد دنده سر میل پیکاپ. یعنی من پیکاپ رو که میچرخونم از اینجا شما میتونید بفهمید که لامپ اسکنرتون سوخته، چون هم لامپ روشن نمیشه هم صفحتون میشکیه. یه ایراد دیگه ای که داره این دستگاه هنگ میکنه. هنگ کردن به این معنیه که شما دستگاه رو روشن میکنید